امروز همچنین اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در زمینه جمعیت سهامی گشوده خواجه مومن ناحیه واسه با برداشتن پرده از روی لوحه رمزی و پخش تگمچه کارخانه نوی صنعتی را در سمت استحصال خاکه جمعه‌شویی فعال گردانیدند. کارخانه نو از روی تمغه صافی محصولات استحصال نموده در سه شکل بندوبست آن را به بازار میبرد. هر یک سفر پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان به شهر و ناحیه‌های مملکت پیوسته با سازندگی و بنیادکاری و فعالسازی انشاءات تعیینات گوناگون صورت میگیرد. در زمینه سیاست سازنده و گذاشتن سنگ اساس برای بنیاد مکتب در دهه عبرت جماعت دهات توگرک ناحیه واسه از جانب پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان همزمان باز یک کارخانه صنعتی به کار انداخته شد. در این روز سرور دولت در زمینه جمعیت سهامی شده خواجه مومن ناحیه واسه با برداشتن پرده از روی لوحه کارخانه نوی صنعتی را در سمت استحصال خاکه جامعه‌شویی فعال گردانیدند. این کارخانه نوی صنعتی استحصال خاکه جامعه‌شویی در زمینه فضای مساعد سرمایه‌گذاری و امتیازهای دولتی با تکنولوژی نوترین استحصالی و اداری مجهز گردانیده شده. با در نظر داشت طلبات معاصر زمان با خطهای پراقتدار استحصالی عمل میکند. اثنای شناسایی با اقتدار و امکانات کاری و استحصالی سرور دولت نخست بر نظام فعالیت و صفتناکی تولید محصولات نهایی مراغ ظاهر نموده در اساس جاری کردن تکنولوژی حاضر زمان تولید محصولات و صادرات نگرانیدن استحصالات را با تمغه و رمزهای معرفی کننده صنعت تاجیکستان مصلحت‌های مفید دادند. کارخانه نو در زمینه جمعیت سهامی شده خواجه مومن ناحیه واسه از روی تمغه صافیه محصولات استحصال نموده در سه شکل بندوبست آن را به بازار میبرد. امروز در ناحیه واسه از طرف اویله فیض‌الله باز یک کارخانه استحصال خاکه جامعه‌شویی با فعالیت آغاز نمود که باز جایهای کار مهیا شد. این کارخانه با استفاده از تکنولوژی حاضر زمان فعالیت میکند برای استحصال محصولات طلبات حاضر زمان پیش بینی شده است و این دویم کارخانه استحصالی میباشد که از طرف اویله فیض‌الله بنیاد شده است. کارخانه اولین سال 2013 با نام نمک خواجه مومن فعال شده بود. تا حاضر در بازارهای کشور پورا محصولات این کارخانه در فروش است. پورا بازارهای کشور به این محصولات اعلی صفت تامین است و اینچنین این محصولات صادرات شده است به کشورهای بیرون از کشور. اقتدار استحصالی در این کارخانه برای تولید محصولات از روی مرحله‌های مخصوص عملی گردیده در نهایت با استفاده از تجهیزات معاصر محصولات خوش‌صفت نهایی به دست می‌آید. ارزش لایحه‌ای بنای کارخانه بیشتر از 1,670,000 سومانی و تجهیزات زیاد از 1,750,000 سومانی را تشکیل نموده آن در همکاری سودمند با صاحبکاران دولت‌های همسایه بنیاد و وصل و نصب شده است. فعال شدن اقتدار نوی صنعتی در ناحیه واسه نمونه عالی سیاست سازنده راهبری دولت محترم امامعلی رحمان بوده. در اساس امکانات فراخ فعالیت صاحبکاری خاصه شریکی دولت با بخش خصوصی موفقانه عملی گردید. پیشبرد کار استحصالی در این نقطه تولید محصولات بعد از خودکنی نازکی‌های تجهیزات پورا از جانب متخصصان محلی راه‌اندازی می‌شود. امروز در ناحیه واسه از حساب اویله فیض‌الله صاحبکاران با تجربه و وطن دوستی کشور باز یک خط استحصالی خاکه جامعه‌شویی با استفاده داشت که به مثلش در جمهوری وجود ندارد و ما نیت داریم که در آینده از خارج کشور واردات این نمود محصولات رو کم نماییم و با این محصولات بهترینه که امروز ما استحصال میکنیم تمام جمهوری رو تامین نموده و در آینده نزدیک به کشورهای بیرون از جمهوری صادرات نماییم. طور اطلاع داده شد یک قسم تأمینات اشیاء خام کارخانه اساساً از خارج مخصوصاً از جمهوری ازبکستان، جمهوری مردمی چین و فدراسیون روسیه صورت گرفته در یک ساعت بعد آمیزش اشیاء خام تا 3 تن محصولات تیار استحصال می‌گردد. همین طریق در این کارخانه محصولات با حجم‌های گوناگون بندوبست گردیده صفتناکی آن از روی آزمایش استانداردی بهای مطابقت را صاحب است. بنیاد کارخانه استحصال خاکه جامعه‌شویی در دهه عبرت جماعت دهات توگرک ناحیه واسه شروع از ماه اکتبر سال 2016 طرح‌ریزی گردیده در ظرف 4 سال ساخته شده است که امروز با جلب متخصصان کسبی پورا با تجهیزات ضروری کارکرد و استحصالی مجهز میباشد.
бо фаъол шудани ин корхонаи нави истеҳсолӣ ки бо хати мукаммали коркарду тавлиди маҳсулоти ниҳоии хокаи ҷумашӯӣ амал мекунад барои беш аз 30 нафар ҷойҳои нави корӣ ва дар маҷмӯъ дар заминаи ду корхонаи ҷамъияти саҳомии кушодаи хоҷа муъмин 90 ҷойи корӣ муҳайё гардида. сокинони маҳал баъди давраи омӯзиш ва аз худкунии нозукии кор ба шуғл ҷалб шуданд ки дар се басти корӣ фаъолият менамоянд. корхонаи истеҳсоли хокаи ҷумашӯии ҷамъияти саҳомии кушодаи хоҷа муъмин яке аз аввалинҳо буда маҳсулоти хушсифати рақобатпазири воридотивазкунанда истеҳсол менамояд. корхонаи истеҳсоли хокаи ҷумашӯӣ бо истифода аз иқтидори бухонаи бо ангиш амалкунанда фаъолият менамояд ва дар навбати худ барои сарфаи нерӯи барқ нигаронида шудааст.